بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا ان شاء الله در برنامه‌های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. همکنون با توفیق و عنایت الهی سوالاتی که در روی میز چیده شده ما ان شاء الله شروع میکنیم. اولین سوالی که هست، برادری یا خواهری میپرسند که شنیده ایم که برای با تولد هر فرزندی یک گوسفندی انسان قربانی میکنه. آیا اگر انسان 2 قلو یا به هر حال چند قلو گیرش بیاد بازم همون یک گوسفند کافی هست، یا اینکه برای هر کدومشون یک گوسفند بایستی قربانی کرد؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. خب به هر حال چنانچه از سوال برمیاد اینه که برادرمون خداوند بهش عنایت داده و بهش فضل کرده و ظاهرا حالا 2 قلو یا چند قلو گیرشون اومده و مبارکشون باشه و خداوند اونها رو جزء صلحا قرارشون بده و نور چشمی برایشون باشه ان شاء الله تعالی و خداوند از ذریه صالحینشون بگردونه. به هر حال برمیگردیم به سوال برادرمون که ایشون مطرح فرموده بودند که قربانی کردن فرمودن. البته باید بگیم که اصطلاحش اینجا قربانی نیست. قربانی همون حیوانی است که انسان در ایام حج انسان تقدیم میکنه و خیرات میکنه، اون رو بهش میگن قربانی. اما اون چیزی که به هر حال در زمان ولادت فرزند بهش انسان حالا ذبح میکنه و تقدیم میکنه، اون رو به عنوان عقیقه نامیده میشه. عقیقه خودش سنت مؤکده هست و یا اینکه گفتن مستحبه. کسانی که استطاعت داشته باشند، کسانی که توانایی مالی رو داشته باشند، سنت مؤکده هست براشون که این کار رو انجام بدن، یعنی عقیقه کنن هنگام تولد فرزند روز 7، چنانچه در نص حدیث هست این کار رو، این عمل رو انجام بدن. حالا معنی نداره که همون روز تولد باشه. حالا میگیم سنت اینه که روز 7 باشه تا اینکه مطمئن باشن از سلامتیش و اینا. علی کل حال وارد شده که روز 7 این کار انجام میگیره چنانچه در حدیث هست. اما اینکه گوسفند باشه، برای هر فرزندی گوسفند هست، چنانچه در حدیث هست که کل غلام رهینة بعقیقته و تذبح عنه یوم سابعه و یحلق و یسمى او کما قال صلی الله علیه وسلم. این که هر فرزندی به عقیقه خود در گروه عقیقهش هست که این که در حق پدرش صالح باشه یا صالح نباشه، یا شافع باشه یا شافع نباشه، در گروه عقیقه هست که پدرش براش انجام میده که روز 7 این کار رو صورت میپذیره و همچنین موهای سرش رو به هر حال میتراشند و نامگذاری میشه. این معناش این نیست که حتما این کار رو باید روز 7 صورت بگیره. نه، معنی نداره. حال اگر کسی زودتر انجام بده سنت رو به جا آورده و همچنین اگر بعد از این هم صورت بپذیره، یعنی کسی نتونه عقیقه کنه اون روز 7 بشه، روز 10 روز بعد، خب یا روز 14 بشه یا روز 21 بشه، معنی نداره. اما سنت اینه که اگر کسی توان داشته باشه، کسی امکان داشته باشه، همون روز 7 این کار رو انجام بده تا اینکه به هر حال امتثال پیدا کرده باشه به سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. حالا سوالشون این که بعد از اینکه حکمش مشخص شد و همچنین که روز چندم باشه، آیا هر نوزادی رو میبایستی براش قربانی کرد یا اینکه هر تولدی، یعنی یک شکم که انسان به هر حال حالا تولد بشه بغض نظر از تعداد همون اطفال مولود کافی هست یا نه؟ در حدیث
فرمود کل غلام او کل مولود، و این است که یعنی هر فرزند، هر بچه‌ای که تولد میشه یک عقیقه خاص خودش داره. حالا اگر کسی 2 قلو داشته باشه، چند قلو داشته باشه و چند تا به هر حال بچه باشه، حتما از هر کدومشون چیه؟ یکیش سنت هست. و طبعا سنت چنانچه وارد شده و احکامش در دین مشخص هست، این که هر فرزند ذکر نرینه‌ای 2 گوسفند و هر دختر 1 گوسفند به هر حال تقدیم میشه، که چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم برای حضرت حسن و حضرت حسین چنانچه در حدیث اومده تقدیم کرده کبشین، یعنی 2 گوسفند رو سر بریدن به خاطر شادی ولادت حضرت فاطمه برای حضرت حسین و حسن و حسین. این است که پس جواب سوال اینه که بر هر فرزندی که تولد میشه پس چی هست؟ این که 1 گوسفند داده بشه، نه در هر بطنی که به هر حال انسان داشته باشه. شاید سوال این باشه که یا سوال پیش بیاد که حال اگر به جای گوسفند گاو و شتر این چیزها داده بشه چطور هست؟ درست هست یا نه؟ بگیم که طبعا انسان اگر بخواد به جای 1 گوسفند 2 گوسفند بده و به جای 2 گوسفند چند گوسفند بده به عنوان عقیقه و تطوع، خب کار بسیار محبوبی است، مانع ایجاد نمیکنه. فعل رو انجام داده، سنت رو به جا آورده و اون چیزی که اضافی هست هم انشالله ثوابش بهش خواهد رسید. همچنین اگر به جای 1 بز بخواد گاو و به هر حال سر ببره ذبح کنه و یا اینکه شتر رو تقدیم کنه، همه اینها چیه؟ جایز هست و صحیح هست. آیا اینکه اگر چند قلو باشه با 1 گاو کافی هست یا بازم برای هر کدومشون یکی باشه؟ در مذهب شافعی گاو رو به عنوان 7 سهم به حساب میاد. یعنی اگر یه دختر 1 سهم باشه، پسر 2 سهم باشه، پس معناش اینه که 3 پسر با 1 دختر میشه گاو رو تقدیم کرد به عنوان عقیقه همه این بچه ها. معذرت میخوام. اما در مذهب احمد، در مذهب امام احمد و مذاهب دیگه بعضی از علما که باز به هر حال هم رأی هستن با امام رحمهم الله جمیعا، اینه که برای هر فردی یک قربانی لازم هست و قربانی گاو و گوسفند وارد نشده که در عقیقه برای چند نفر باشه. خلاف مذهب شافعی است که اینها بازم برای یکی حساب میشه. برخلاف عقیقه، برخلاف قربانی میتونن مشارکت داشته باشن 7 نفر در 1 شتر یا در 1 گاو، اما در حقیقه چنون چیزی نیست. اما در مذهب شافعی همانند قربانی کردن می شود شتر رو برای 7 سهم و همچنین گاو رو برای 7 سهم تقدیم کرد و درست هست و صحیح هست. یک سوالی که همخوانی داره با این سوال مطرح شده اینه که میفرمایند اگر کسی بخواد ایام قربانی عقیقه فرزندش رو بده، حالا نداده تا اون روز یا اینکه همون ایام براش حالا فرزند نصیبش شده، قربانی هم هست، میخواد قربانی رو انجام بده، تقدیم کنه و ضمناً میخواد حالا با 1 تیر 2 هدف رو نشونه بده، میخواد 2 عبادت رو انجام بده با تقدیم 1 عمل خیری، 1 قربانی. آیا این عمل جایز هست یا نه؟ همانند نماز، مثلا نماز وضو که انسان وضو گرفته باشه بخواد نماز سنت وضو به جا بیاره، وارد مسجد میشه مثلا، حالا تحیه مسجد و وضو رو چیه با هم میخونه، این درست هست و صحیح است. پس میشه اون کار را کرد یا نه؟ در جواب باید عرض بشه که نه، چنین چیزی نیست و این درست نیست و بگیم این واقع نمیشه، بلکه اگر در ایام قربانی این کار رو انجام بده اون رو به عنوان قربانی به حساب میاد، چون قوی تره و عبادتش به هر حال زمانش محدده و مشخصه و معین شده هست و اگر کسی در ایام قربانی کار کنه اون رو به عنوان قربانی به حساب میاد.
این دو عبادت، ببینید یک عبادت قربانی هست، یک عبادت عقیقه هست. این دو عبادت منفصل و جدا از هم است که هر کدام نیت خاص خودشو داره. پس هر کدام از اینا یک عبادتی است مستقل که یک حیوان خاصی رو میبایستی تقدیم کرد. پس نمیشه گفت که حالا در یک زمان دو عبادت رو با هم که نیت مستقلی دارند بخوان چیکار کنم انجام بدن. این که انسان میبایستی طبعا هر کدام جداگانه، حالا اگر توان نداشته باشه همون قربانی رو تقدیم میکنه که به هر حال مهم هست و وقتش معینه و مشخصه، اما عقیقهشون میتونن در هر زمان دیگری رو باز این عمل رو انجام بدن و این صحیح هست. اما در امام ابو حنیفه رحمه الله میفرمایند که جایزه، زیرا که مقصود به هر حال همون توزیع گوشت هست و فقرا را به هر حال غنی کردن و اطعام دادن هست. عمل یکی هست. وقتی که عمل یکی باشه معنی نداره که حالا تداخل پیدا کنه و اون تعدد گوسفند رو به یکی مبدل بشه و این صحیح هست و درست هست، برخلاف رأی جمهور فقها البته هستین. به هر حال این سوالی بود که مطرح شده بود و امیدوارم که جوابشو گرفته باشند برادرمون یا خواهرمون که سوال رو مطرح فرموده بودند. برمیگردیم به سوال بعدی ما و آن این که اگر جنین سقط بشه آیا نماز جنازه داره یا آیا باید براش خوند یا نه؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. ببینید درباره سقط فرزند، جنینی که حالا تولد میشه، یعنی که ایامش کامل نیست، ماهش کامل نیست، به هر حال تولد میشه، ببین چند حالت داره. یا فرزند که تولد میشه خب شکل گرفته شده هست، مانند انسان هست، دست و پا و چشم و سر و چیزها رو داره، یا اینکه نه هنوز قبل از اون هست، یا اینکه زمانی که تولد میشه به هر حال اگه کامل شده باشه سر صدای حرکتی، گریه، چیزی از خودش نشون میده و ثابت میشه که به هر حال این حیاتی پیدا کردن. اگر چنین چیزی باشه ولو یه دقیقه هم بعد فوت کنه، همانند یک آدم زنده بهش حکم میشه و طبعا غسل و نماز و کفن و دفن کردنش همه بر لازم میشه و واجب میشه برای به هر حال بازماندگانش که پدرش باشه و دیگران، و همانند با یک انسان بزرگ باش کار میشه. حال اگر که تولد بشه و هیچ سرصدایی نداشته باشه، یعنی فوت شده باشه در زمان تولد، اما بعد از ماه 4 باشه که روح درش دمیده شده باشه، معمولا زیرا که روح بعد از 120 روز درش دمیده میشه، چنانچه نسل داریم درش. حالا در این صورت که هیچ حرکتی از خودش نشون نداده، اما یک انسان کاملی هست که حالا بالروح تولد شده، در اینجا علما باز اختلاف دارن. امام احمد رحمه الله میفرماید که براش نماز خونده میشه و غسل داده میشه. حتی ازش پسرش وقتی که ازش میپرسه یا پدر، ایشون حتی برای اینکه استحلال نکردن، یعنی گریه نکردن و حیاتی نداشتن، فرمودن بله و اگرچه هم حیات نداشته باشن، زیرا که فلسفهش اینه که میفرماید خود دعا یک نوع عبادت هست و دعا برای پدر و مادرش هست، اما میراث نه. ظاهرا یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه با هم دیگه سوال رو کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که دنبال میکردیم و آن اینکه اگر سقط بشه نمازش خونده میشه یا نه. گفتیم که اگر بعد از 4 ماه باشه و بدون اینکه آثار حیاتی درش دیده بشه و مشاهده بشه، در بعضی از مذاهب‌ها، مذهب شافعی اینه که براش نمازی خونده نمیشه، زیرا که این حیاتی درش دمیده نشده و حکم احیا را نداره و مانند به هر حال هر جزئی از بدن انسان هست، یک چیزی است که از انسان به هر حال جدا شده و دیگه نمازی نداره و شسته فقط میشه و دفن خواهد شد. اما مذهب امام احمد خدمتشون عرض شد که ایشون نماز رو یک عبادت و یک دعا میدونن و طبعا همچنین هست که فرمودند حتما نماز خونده میشه به عنوان دعا برای والدینش، تا اینکه یک به هر حال ذخری باشه براشون
و یک نعمتی باشه براشون در قیامت، اینجاست که نماز براش چیه میگه که خونده میشه. اما عرض شد که مذهب فقهای دیگه نمازی نیست درش. اما اگر که قبل از ماه 4 باشه که هنوز تشکل کامل شد به هر حال صورت نگرفته باشه براش، یعنی که و همچنین قبل از وجود دمیدن روح درش باشه، به هر حال اگر سقط بشه این رو که تشکل هم نشده، این به عنوان یک حالا همانند خونی است که از به هر حال خارج شده و غسل و طبعا چیزی نیست که غسل داده بشه و نمازی هم نداره. این رأی فقهاست که عرض شد خدمتتون. پس اینطور نیست که به هر حال این حالا اگر وفات کرده باشه و سقط شده باشه، اگر بعد از 4 ماه باشه بهتره که این کار صورت بپذیره، همچنان که رأی امام احمد بود. اما نامگذاری ایشون، آیا این سقط که صورت پذیرفته اون چیزی به دنیا اومده نامگذاری خواهد شد یا نه؟ اگر شکل داشته باشه انسان باشه، طبعا سنت و مستحبه که نامش اختیار بشه، خصوصا اگر حتی گفتن اگر دختر پسر هم مشخص نباشه، نامهای مشترک رو اختیار میکنند. همانند مثلا بگیم که خورشید، ببخشید البته، خب، یا اینکه سولت، یا اینکه اسمایی که مشترک باشه هم برای به هر حال ذکور و هم برای اناث استعمال میشه و اینها چی هست؟ اینها جایز هست و صحیح هست و اولویت رو بر این دونستن که بدون اسم نباشه و اسم براش اختیار باشه. آیا بگیم که ما قبل از این یه مبحث باز کردیم، مثلا بحث عقیقه بود که آیا عقیقه هم که براش سنت مؤکد است، برای این هم سنت هست و مؤکد است؟ این یک عبادت به هر حال هست و بهتر اینه که انسان این عبادت رو انجام بده، یعنی عقیقه براش صورت بپذیره، براش بده، براش قربانی کنند. هرچند در ظاهر عقیقه در مقابل نعمتی است که خداوند بهش عطا فرموده، البته نگفتن امانت اینم یک نعمت هست، هرچند که حالا عمرش در حال باقی نمونده براش و فوت کرده و حیاتش خداوند حیات بهش نبخشیده، اما شاید خیر والدین هم در همین بوده که چیه؟ که فوت کنه، یعنی فوتش برای ایشون به نفعشون بوده از زنده بودنشون، چنانچه در سوره به هر حال الکهف میخونیم و اما الغلام فکان ابواه مؤمنین فخشین ان یرهقهما طغیانا و کفرا. اینجا بود که وقتی که حضرت خضر طفل رو به هر حال کشت به امر خداوند عزوجل و حضرت موسی متعجب شد و متحیر و سوال کننده شد براش چرا این کارو کردین؟ جوابش ها به هر حال که بعدها براش اظهار کرد و بیان کرد این بود که این یک نعمتی است از جانب خداوند عزوجل و یک ترحمی است بر والدینش که این پسر به هر حال کفر می‌ورزید و سبب جهنمی شدن والدینش میشد. این بود که خداوند اون رو گرفت تا اینکه سبب طغیان اون نشه و همچنین سبب عذاب والدینش نگرده. پس حقیقتش این خود این چیزی که شده، اون مرگ هم چیه؟ در اصل مفید بوده و به نفع والدینش بوده. پس اینجاست که همون ما به هر حال هر چیز رو به دید نسبت بهش نگاه کنیم، اینجاست که همین موت فرزند باز یک نعمتی است از جانب خداوند، برای یک افاده‌ای هست درش برای والدینش. میخوام اینو خدمتتون عرض کنم که پس سزاواره که ما به هر حال این سنت رو هم به جا بیاریم. این بهتره که بگیم حالا قربانیش هم عقیقش هم چیه داده بشه و این شاید اولاتر باشه. خب سوال بعدی ما اینه که خواهر یا برادر میفرمایند سلام خداوند یارتون، میگه در زمان شیرخواری از یک خانومی من شیر خوردم، بعد از مدت ها ایشون وفات کردن و شوهرشون خانم دیگری رو به زنی اختیار کردن و باش ازدواج کردن. آیا زن دوم اون محرم من خواهد شد؟ یعنی پس از سوال کننده ما یه برادر هست، یک مرد هست که حالا اون خانم بعدی که این مرد اون رو به هر حال به ازدواجش در میاد محرمش میشه یا نه؟ میدونید که حکم شیر و رضاعت باز همانند نسب هست، به جز اینکه ارثی در بینشون نیست. یعنی ببینید اگر فرزندی از یک خانم شیر بگیره و در زمان محددی باشه، یعنی قبل از 2 سالگیش باشه،
طبعا اون و چند بار هم باشه بنا به رأی جمهور 5 بار بیشتر باشه، اون فرزند به عنوان طفل رضایی برای اون والدین یعنی اون مرد و زن به حساب میاد و فرزندان اونها خواهران و برادران این بچه‌ای که شیر خورده از اونها به حساب میاد. فقط تنها این بچه‌ای که شیر خورده از اون خانم فرزند اونها به حساب میاد و دیگر برادران و خواهرانش از پدر و مادر اصلیش نسبت به برادران و خواهران که رضایی هستند براش، اینها از همدیگه اجنبی هستند و نامحرم و از جمع اونها با همدیگه صحیح نیست به مجرد اینکه برادرمون فرزند اونهاست. اما خود ایشون یک فرزندی به حساب میان برای اون والدینی که صاحب شیر هستند و شیر بهش دادن طبق حالا شروطی که عرض شد خدمتتون. پس اون مادر میشه که شیر دهنده هست، مادر رضایی اون بچه، و شوهرش هم ایشون میشن پدرش، پدر رضایش به حساب میاد و فرزندانشون همچنین خواهران و برادرانش، مگر اینکه ارثی در بین اینها نیست. حال اگر این مرد فوت کرده و یا اینکه این خانم شیر دهنده فوت کرده چنانچه فرمودند و این پدر شیری ایشون زن دیگری رو اختیار کردن، خانم دیگری رو اختیار کردن و باش ازدواج کردن، حالا ایشون میفرمایند که این خانم پدر رضاییش محرم هستن براشون یا نه؟ میگیم که بله ایشون محرم ایشون هستن اگر باش ازدواج کنه و باش خلوت کرده باشه و یک مادر دومی به حساب میاد براش و ایشون نمیتونن با اون زن ازدواج کنند و این میشه محرمشون. ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها در صحیحین یک قصه داره و این که ایشون از یک خانم شیر خورده بودند در زمان کودکیشون و به نام خانم ابی القعیس و برادر ابی القعیس میاد زیارت ام المؤمنین به هر حال که زیارتش کنه. ام المؤمنین میفرماید که من به هر حال در را باز نمیکنم، اجازه نمیدم تا اینی که از رسول الله صلی الله علیه و آله بپرسم، زیرا که اون کسی که به من شیر داده یک خانومی بوده، نه خود برادرش که حالا این میشه عموی من، اون خانم تصورش این بوده دیگه. رسول الله صلی الله علیه و آله که به هر حال تشریف فرما میشن در منزل، ایشون میفرماید ازشون میپرسند که یا رسول الله قضیه از این قراره، اخ ابی القعیس اومده و برادرشون اومده و میخواسته بیاد زیارت من اجازه ندادم. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که ایشون عموی شما به حساب میان و ایشون عموی رضایی شما هستند. فرمودن که خب بالاخره ایشون یک خانم من شیر داده که نه خود ابی القعیس که این برادرش باشه، خانمش هست. اینجاست که رسول الله میفرماید نه اجازه بهش بده زیرا که این عموی شماست. خب و اون رو به عنوان عموی رضایی به هر حال معرفیش میکنه که اصل که اجازه محرمیت هست براشون و اجازه زیارت پیدا میکنه. پس اثر شیر نه تنها اون کسی که شیر میده بلکه صاحب شیر و اصول اون هم محارم این شیر خورنده و شیرگیرنده میشه. یعنی پدر اون همسر اون زن میشه پدر بزرگش، مادر اون مرد بیازم میشه مادر بزرگش، برادرش میشه چی؟ عمو، و همچنین خواهران اون مرد میشن عمه رضایی اون طفل اون بچه. پس ایشون محرم هستن و محرمیتشون ثابت هست، بجز این که خدمتون عرض شد، بجز این که میراث در بین اینها وجود نداره، ارثی بین اینها نیست. ارث معمولا برمیگرده به نسب، به کلی به رضاعت نداره. سالی بعدی ما اینه که برادرمون یا خواهرمون میفرمایند اگر تلقیح مصنوعی از اسپرم مرد به همسرش اما بعد از مرگ شوهر صورت بپذیره حکمش چگونه است؟ حکم شرع درش چگونه هست؟ یعنی مشکل نزاعی دارند، اگر بخوان حالا به هر حال بکارن این عمل رو صورت اصطناعی انجام بدن که حالا در خارج از رحم به هر حال پرورش پیدا کنه اون به هر حال اون ماده خلقت انسان و بعد به رحم مادر چیز بشه، تلقیح بشه، و آیا اگر بعد از مرگ شوهر باشه این درست هست؟ الان میدونید که
اینها میتونن به هر حال حالا نگهداری ازش کنن، همون اسپرم مرد، و زنده بمونه مدت‌ها و سالها و ازش استفاده کنند. آیا چنین چیزی درست هست یا نه؟ اولا همین عمل رو علما با شرایط خاصی تجویز دونستند. این که از همون مرد باشه که همسر شرعی و رسمی اون زن هست و این ازدواج رسمی و شرعی هست در بین این دو نفر، پس از همون مرد باشه اولا. ثانیاً در رحم مرد همون خانم، معذرت میخوام، به کار گرفته بشه و طبعا در حیات زوجیه که الان قائم هست این صورت بپذیره. همین ها جز شروطی است که به هر حال به حساب آوردن برای شرعی بودن این عمل و جایز بودن این عمل و این کار. اما اگر به هر حال خللی وارد بشه به این شروط، یعنی اینکه حالا رحم مادر اصلی یا زن اصلی مرد این استعداد و این قابلیت جذابیت رو نداره و بخوان از رحم دیگری استفاده کنن، این ممنوع هست و حرام هست. یعنی که از مرد دیگری که باشه، شوهر شاید حالا اون ماده خلقت انسان چندان نداره، سلول های زنده نداره و حالا مشکلات خاص خودش داره، میخوان از جای دیگر، از کسی دیگه استفاده کنن و در رحم خانم ایشون به کار گرفته باشه به عنوان پدر و یا پسر خواندگی باشه، همه اینها محکوم هست و جایز نیست. همچنین اگر این صورت بپذیره در زمانی که اون حیات زوجیه شرعی پایان یافته باشه، حالا چه با طلاق چه با مرگ، اگر این عمل پیش بیاد باز این هم ثابت نیست و این شرعی نیست. اینجاست که خیلی از علما رأی دادن که حتما حضور شوهر در همون ایام به هر حال مراحلی که داره طی میکنه اون نطفه حضورش الزامی است و اینکه رقابت شدید میبایسته باشه تا اینکه اختلاطی پیش نیاد، اینکه مشاکلی پیش نیاد و این ضرورت ایجاب میکنه و حتی خواسته شده از والدین که برای نگهداری اون ماده خلقت و اون اسپرم یا هر چیز دیگه که هست که به هر حال اصحاب تخصص میدونن و به هر حال اطلاع بیشتری دارند، نبایستی این رو به هر حال بذارند که ازش نگهداری بشه برای وقت زمان معینی. اینها ممنوع هست. حالا بقیه مسئله رو بعد از میان برنامه انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به مسئله‌ای که به هر حال مطرح شده بود و سوال شده بود که اگر در زمان بعد از وفات مرد عمل تلقیح صورت بگیره، با اینکه حتی مطمئن باشن که از خود اون مرد هست که به هر حال در محل مخصص در نزد یک طبیب متخصص و حتی بگیم اهل تقوا نگهداری ازش میشده، حالا بعد از وفاتش میخواد این صورت بپذیره، آیا جایز هست یا نه؟ میگیم که فتوای علما بر این هست و جمهور علما بر این هستند که این صحیح نیست و این جایز نیست، زیرا که با وفات مرد این دیگه اون حیات زوجیه، اون حیات شرعی یا این به هر حال ازدواج پایان یافته و دیگر هیچ ازدواجی بقا نداره و هیچ عملی بعد از این که حالا بیان کننده این باشه که این فرزند به هر حال که خلقتش بعد از وفات پدرش میخواد حالا به وجود بیاد، این شرعی نیست و این صحیح نیست و نبایست این کار صورت بپذیره و این ممنوع هست. و چنانچه یک مطلبی بود که کامل نشد، اون این که علما دستور دادن که اطباء موظفن، وظیفه دارن که نگهداری نکنن از اون ماده خلقت انسان، از اون نطفه‌ای که به هر حال هست که در هر زمانی اگر مادر بخواد میتونه ازش استفاده کنه برای تلقیح دوم و سوم، بلکه هر باری که اینها قصد به هر حال فرزند شدن رو دارن میبایستی همون مراحلی که طی کردن در زمان اول همون مراحل رو طی کنن و اینطور نباشه که بعد از مدتی، هرچند که اگر در حیات اونها باشه مانعی ایجاد نمیکنه
که بگیم که حالا از اون چیزی که بوده استفاده میشه، اما برای اینکه این مشکل پیش نیاد و این اختلالات پیش نیاد و این اشتباهات پیش نیاد، به هر حال گفتن که میبایستی به هر حال اونها رو از بین ببرن و هر کسی بخواد در زمان که جایز هست بعد برن. پس با وفات یافتن اون مرد دیگه حکم تجویز این هم طبعا از بین میره. اینجاست که ببینید با وفات یافتن مرد دیگه همون انقطاع حلالیت به هر حال وجود میاد. طبیعی است که زن در عده داره، اونم برای براءت رحم، که قبل از اون در حیات مرد چه یا چیزی رحم چیزی داشته یا نه، اما بعد از اون دیگه کسی حق تدخل نداره و اون زن میتونه بعد از عدهش ازدواج کنه. حتی اگر زن فوت کنه روز بعدش مرد میتونه با حتی خواهر اون زن، با خاله اون زن، با عمه اون زن، با کسی دیگری به هر حال از خانواده غیر میتونه چیکار کنه؟ ازدواج کنه. یعنی دوام نداره، یعنی ارتباط زوجیه با مرگ ایشون چیه؟ پایان یافته. ببینید در حیات زن مرد نمیتونه با خواهرش ازدواج کنه، مرد نمیتونه با عمه اون زن ازدواج کنه و نه با خالش، اون کسانی که محرم هستن باش به هر حال نمیتونه. اما با وفات ایشون روز بعدش میتونه ازدواج کنه، همون روز میتونه ازدواج کنه با وفاتش. وقتی که ثابت شد وفات کرده دیگه چی؟ یعنی میخوام بگم که ارتباط زوجی دیگه قطع شده، دیگه چیزی وجود نداره، موانعی وجود نداره. به همین منظور هم انسان با وفات مرد دیگه نمیتونن از اون اسپرمی که به هر حال نگهش داشتن در حیات خودش ازش گرفتن حالا بخوان ازش استفاده کنن. این جایز نیست و این صحیح نیست. خدمت شما عرضم سوال بعدی ما اینه که میگه مادرم متاسفانه برخورد خوبی با پدرم نداره و زیاد بهش بی احترامی میکنه، حتی نحوه صحبت کردنش و جواب دادنش و اینها، حتی و با میگه حالا با زن پسراش که دیگه بگذاریم، همچنین با ما فرزندانش. ولی این متاسفانه این پرخاش داره و جنگ و دعوا را میندازه. حال ما مجبور شدیم به شهر دیگری که محل کارمون هست هجرت کنیم با خانواده همون. ایشون گاه بیگاهی از به ما سر میزنن، یعنی مادرشون، و ما هم سعی میکنیم با کمال احترام ازش استقبال کنیم. اما میگه از ما خواسته که در همون شهر ما براش جا بدیم و با خودمون زندگی کنه، به طبعا دور از پدرمون. حالا میگه که اگر شما این کار نکردید حلالتون نمیکنم، آیا ما چیکار کنیم؟ راهنمایی کنید. بله. فلا حول ولا قوة الا بالله. به هر حال مادر انسان میبایستی احترامش رو به جا بیاره و اون رو به هر حال حد المقدور اون رو احترام کنه، با زبان خوب، با صحبت‌های خوب، با انفاقی که انسان میکنه در حقش. مهما کان حالا به هر حالشون به این نحوه حالا به این سن رسیدن دیگه عوض شدنش و تغییر کردنش نیست، هیچ ممکن نداره و ممکنی نیست. فقط شما میتونید براش دعا کنید که خداوند از گناهاتش و از زلاتش بگذره و رابطه ایشون نسبت به پدرتون که به این صورت هست که شما فرمودید کاملا اشتباه و غلط هست و درش گناه هست. حالا اگر شما این امکان داشته باشه براتون که براش توجیهش کنید و براش بفهمونید که این عمل کرد ایشون نسبت به پدرتون کار بسیار بدی و اشتباه و شرعاً ناجایز هست، شاید اثری داشته باشه براش در یک تجدید نظر کنه در نحوه برخوردش با پدرتون. لاسیه ما حالا با شما بگیم که شما فرزندانش هستید، حالا میخواد مانی نداره و خانماتون هم شما میتونید بهشون بفهمونید که به هر حال اخلاق ایشون اینطور هست و به این صورت حالا عمری ازش گذشته، تغییرش و تبدیلش بسیار ناممکن هست. اینجاست که ایشون میبایستی تحمل کنند و بپذیرند و عفو کنند و به هر حال بخشش بگیرند، همچنین خودتون. اما نسبت به پدرتون سعی کنید که بهش بفهمونید که روشش کاملا اشتباه و خلاف شرع هست، درش گناه هست، و تا اینکه لعل و عسى اینکه ایشون متأثر بشن و از همون راه اجر و ثواب و گناهانی که به انسان براش مشخص میشه به هر حال شاید متأثر بشه و یک تجدید نظر کنه در ارتباطش با پدرتون خصوصا. اما اینکه
ایشون از شما خواستن که در بین خودتون به هر حال بهش جا بدین و زندگی کنه با خودتون و شما هم راضی نیستین. حالا اینکه راضی نیستین ایشون بخواد حرف دیگری هست، اما اینکه در غیاب پدرتون میخواد این کارو بکنه و با نارضایتی پدرتون، این طبعا جایز نیست و این غیر شرعی است، زیرا که ایشون به هر حال خانم اون آقا هستن، خانم پدرتون هستن و منظور از خانمش این که در کنارش باشه و اینکه حالا اصل این که مودت و رحمت در بینشون باشه. حالا شاید هم در به نظر شما برخوردش با پدرتون تند هست از این مسائل، اما پدر دیگه میشناسدش، دیگه عمری باشه زندگی کرده، ازش فرزندانی داره و اون رو میشناسه و خودشو دیگر سعی کرده که اینو ملایمت به خرج بده که لااقل توازنی پیش بیاد در قبال سختی های ایشون و تندی های ایشون به هر حال یک توازنی رو به هر حال به دست بیاره تا اینکه زندگی خوبی داشته باشه. طبعا به این نتیجه رسیده ایشون و پس اون خانم، این مادرتون میبایستی حتما در کنار پدرتون باشه و در غیر از این ایشون طبعا گناه دارن و حق ندارن اون رو رها کنن، مگر اینکه خودش بخواد، پدر ازش بخواد که بیاد با شما زندگی کنه و حالا فکر کنید که اون آقا همسر دیگری اختیار کرده و میخواد آزاد باشه مثلا. در این صورت حال اگر باشه و ایشون اجازه بدن حرف دیگری است، اما و الا اگر پدرتون ناراضی باشه که شما بخواید اون رو با خودتون نگهش دارید و زندگی براش مهیا کنید، این طبعا خلاف شرع هست. اگر پدرتون ناراضی، یعنی شما میخواید دل مادرتون رو به دست بیارید در صورتی که پدرتون ناراضی است، این جایز نیست، این صحیح نیست و یک ضرر رو دفع کردن با ضرر دیگه که نمیشه. میبایستی اول ایشون رضایت بدن یا اینکه مادرتون رو قانع کنید که حتما در کنار پدرتون باشه و با پدرتون زندگی کنه، نه اینکه بخواد اون رو رها کنه. و این صحیح نیست که شما بخواید حالا رضایت مادرتون رو به دست بیارید و از طرف دیگه خشم و غضب پدرتون رو شما سبب باشین. درست صحیح نیست. حالا این سوالتو که فرمودید، ایشون گفتن که من حلالتون نمیکنم یا مادرتون بهتون گفته حلالتون نمیکنم اگر شما این کار نکنید برای من، و این کار کردن شما که رضایت ایشون به دست میاد در اصل همچنان که عرض شد باعث نارضایتی پدرتون میشه. خب طبعا این جایز نیست که شما رضایت مادرتون به دست بیارید اینجا دیگه. به هر حال یکی از والدین ناراضی هست، میبایستی رضایت طرفین به دست بیاد. اگر طرفین راضی باشن در یک امری حالا مانی نداره که شما اون کار رو انجام بدید، اما اگر سبب میشه که یکی از ناراضی بشه دیگه صحیح نیست و این جایز نیست. و حتی علما میدونید که و فقها خروج همسر بدون موافقت شوهرش گفتن این یک نوع نشوز به حساب میاد، این یک نوع مخالفت امر هست، یعنی خیلی از حق و حقوقش ساقط میشه شرعاً. اصلا پدر اگر اینجا در حال نفقهش رو نده گناه نداره مثلا. این مسائل هست. پس سزاواره که شما رضایت طرفین رو به دست بیارید و اینکه شما مادرتون رو قانع کنید که در کنار پدرتون باشید، زیرا که این درش اجر هست و درش ثواب هست و در منافع دینی و اخروی در بر داره. از این جهت شما بتونید اون رو قانع کنید و بهتره و اولاتر هست. سوالی است که خواهری فرستادن، فرمودن که مدتی کوتاهی است که ازدواج کردم، همسرم دانشجوی خارج از کشور هست و بعد از ازدواج با هم سفر کردیم، زندگی خوبی داشتم. بعدها متوجه شدم که ایشون به هر حال فیلم های ناشایسته و غیر اخلاقی دارن تماشا میکنن. از همان روز من اعصابم به هم ریخته و شادی از زندگیم رخت بربسته. هیچ کس هم ندارم که با او درد دل کنم، نمیدونم چه کار کنم. روانی شدم، راهنمایی کنید ممنون میشم. متاسفانه در این زمان ما دسترسی به این مفاسد اخلاقی خیلی آسان شده و خیلی متاسفانه در دسترس هر کسی قرار گرفته، چه دخترها، چه پسرها، چه حالا کوچیک‌ها و چه بزرگان، حتی اونایی که عمری ازشون گذشته، که متاسفانه سبب شده که
این خرابی پیش بیاد و این طبعا برای دمار اخلاق و خانواده و انسانیت و اینها ظاهراً آورده شده و این هدف در پشت سر داشته که متاسفانه خب از نمونش همین سوالی است که وارد شده و این به نتیجه رسیدن متاسفانه. و هرچند که ما از دین و شریعت فاصله گرفتیم، اونها بیشتر تونستند این تخریب رو و این فساد رو در جامعه ما ایجاد کنند، در خانواده ما، در بین اعضای خانواده این فاصله رو ایجاد کنند. متاسفانه اون به هر حال سستی مزاج و اینها در بین خانواده ها به هر حال ایجاد کنند که مرد به همسر علاقه نداشته باشه، همسر به مردش به اهمیت نده و پسر با پدرش و همچنین دختر از مادرش گریزان باشن و این مسائل ها. متاسفانه اگر هیچ چیزی هم نمیشه کرد مگر این که ما بخواهیم و از ناحیه ایمانی خود رو و خانواده رو تقویت کنیم. ببینید اگر زمانی ما همون مسئله رقیب و رقیب وجدانی رو در خودمون به هر حال نهادینه کنیم، میتونیم این مسائل رو باش مقابله کنیم و الا با فشار قطع کردن اینترنت و با ضرب و شتم و بد و بیرا گفتن و اینها نمیگیم که حالا بی اثر نیست، اما علاج نمیتونه باشه واقعیتش. و اینجاست که سزاوار، هرچند که حالا وقتمون تقریبا به پایان رسیده چنانچه دارن تذکر میدن، اما و زمان دیگر انشاءالله ما بهش صحبت خواهیم کرد، اما بهتره که انسان در این علاج رو پیشی گیره با تقرب، با اعمال تقرب و فکر کردن در آیات خداوند و ایمان رو تقویت کردن. تو همون رقابت ایمانی بهترین داروست و بهترین علاج هست که میتونه یک راهنمای خوبی باشه و یک حافظ خوبی باشه برای انسان. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و تذکر داده شدم. علی کل حال همین خداوند رو، همین شما رو معذرت میخوام، به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.